سلام دوستان عزیزم، امروز اومدیم به میدان کوزه بشان یا کوزه به دوش در سنندج که اینجا براتون یه مقداری فیلم بگیرم که طبیعت زیبا و قشنگ سنندج رو ببینین. یعنی جای تفریحی میخوام بگم سنندج خیلی داره، خیلی زیاد داره. حالا بجز بازارا، مثلا بازار پارچه فروشا که اصلا آدم میره محو اون پارچه های کردی و اینا میشه و بازارهای محلی، بجز اون بازارا طبیعت قشنگی هم داره و تفرجگاه های خیلی دیدنی و باحالی داره که خب از همه دیگه معروفترش آبیدر هست و اینجا هم ببینین میدان کوزه بشان یا کوزه به دوشه که اومدیم با هم دیگه. حالا اینجا شب کلا چراغا روشن میشه و خیلی نمای قشنگی داره. الان حدودای ساعت 1:30 ظهره که من اومدم و گفتم خلوت باشه یه مقداری برای شما عزیزان فیلم بگیرم. هوا امروزم خیلی عالیه، واقعا جای تک تکتون سبز. ببینین اینجا میدون کوزه بشان در سنندج باصفا. دوستان ببینین اونجا یه سینما هستش اون بالا، میبینین؟ و اون پروژکتورش هم این وره، ببینین اونم صفحه سینماش هست. و این بالا نگاه کنین یه پل معلق درست کردن، میبینین؟ یه پل معلقه که خب این پل یه ورودی داره دیگه و دیگه میرن مردم از اونجا و نگاه کنین خیلی هم طولانیه. دوستان عزیز ویدیوهایی که دارم میگیرم با کیفیت 4K هست و من اینا رو توی برنامه خوب ادیت میکنم و وقتی خروجی میگیرم ازش با کیفیت 1080 خروجی گرفته میشه. اما شما میتونین همچنان با همون کیفیت ببینین، فقط کافیه رو ویدیوها بزنین و از قسمت، یعنی رو ویدیویی که دارین تماشا میکنین یه ضربه بزنین و از اون بالا یه چرخ دنده هست قسمت تنظیمات یا ستینگه و بزنین روی اون و کیفیت ویدیوها رو روی 1080 قرار بدین و تماشا کنین. ببینین اینجا فقط چقدر قشنگه، نگاه کنین. صفحه‌ای که برای سینما درست کردن و اینم که پل معلقه. آدم با ترس و لرزی که باید بره اون بالا.
حالا دوستان من دیگه نمیخوام خیلی اون بالا برم براتون فیلم بگیرم، فقط میخواستم که طبیعت قشنگ سنندج رو ببینین.
ببین مثلا از همون پارک کودک تا اینجا که میدون کوزه بشان هست در سنندج، بازم یه مسیر پیاده رویه که همین که اون سمت مسیر دوچرخه گذاشتن، این سمت مسیر پیاده روی برای مردم درست کردن. و خدمتتون گفتم که الانم ساعت تقریبا 2:15 شده که من دارم این فیلم رو برای شما از مرکز استان کردستان سنندج باصفا میگیرم. دوستان امیدوارم که از ویدئویی که براتون گرفتم لذت ببرین. با ویدئوهایی که از شهر سنندج میگیرم لطفاً همراه باشین. تا چند روزی ویدئوها از سنندجه تا انشالله که برگردیم به تبریز و دوباره ویدئوهای تبریز رو براتون بگیرم. و دوستان هنوز گلومم خوب نشده، یعنی الان بعد مدت علم هم که دارو اینا خوردم ولی هنوز صدام یه جوری ناراحته و خلاصه ببخشید که یه مقداری صدام گرفته. تا ویدئوی بعدی شما رو به خدا میسپارم.